بشینه بچه رحمت بچه حمد به حد ثنای به اعداد بر خدای که نور ایمان داد. غافر است و رحیم و رحمان است، پاک از عیب و شرک و نقصان است. صلوات خدای هر ساعت بر رسولی که هست زو طاعت. نام پاکش محمد عربی، رهنماینده بزرگ و سبی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حضور محترم برادران بسیار بسیار عزیز و گرامی، باز هم برادرای عزیز بار دیگر همه شما را به این روز سعید، به این روز عید شریف، عید فیطر یا عید رمضان تبریک و تهنیت میگویم. از الله مهربان خواهان او هستیم که خداوند در همه آن کارهای نیکی را که شما برای روزگذرانی خود اختیار کردید، خداوند خیر و برکت عطا فرماید. و از الله مهربان خواهان او هستیم که خداوند باز هم محبت و اخلاص شما را به سوی دین خدا زیاد گرداند. و از الله مهربان خواهان او هستیم که آن تمنیات و خواهش هایی که در قلب های شما هست اگر نیک باشد، خداوند با فضل و کرم خود حاصل گرداند. برادران عزیز و گرامی، پیش از آنی که من در مدت چند دقیقه با شما صحبت داشته باشم، قبلا من یک مسئله را به شما گوشزد میکنم به خاطر رعایت کردن نظام مجلس، علل خصوص همین تلفن هایی که صدا دارند یا کدامید از بین گپ میزنید. و من یک سر برای شما گوشزد میکنم، اگر کسی که از این سه برداشت کرد توش به حالش، نکرد با هم صدای تلفنش بلند شدن گیره و گپ زدن بگیر. ایرا در خدمون پرپوس میگن یا بیعار میگن. برای آدمی اگر یک سخن تاثیر نکرد، گپ مثال گوش نکرد، توجی که ما مردم همی کل میگن. حضرت محمد عمر سربازی رحمت الله علیه، این بزرگ خدا در کتابش میارد که میگه سه خواب بدترین خواب است و سه خنده هم بدترین خنده است. یکم برادر عزیز، خوابی که میگه انسان وقتی که صبح میدمد نمازش میخواند، آفتاب نابرآمده اگر خواب کند، اینا بدترین خواب میگه. دویم خوابی که بدترین است برادر عزیز، انسانی که در داخل نماز خواب میکنه، جای راز و نیاز، جای بندگی، جای بگیم خشوع، جای تضرع، جای یعنی انسان همه هستیش باید به سوی پروردگار باشد، این در همه حالت خواب است. سیوم خوابی که بدترین خواب است، این خواب در حالت امر به معروف است. امر به معروف و نهی از منکر است و مثال بنده خدا خواب است. و سه خنده بدترین خنده است. یکم خنده ای که در پشت تابوت یک برادر مسلمان باشد. وقتی تابوت ما روان به سوی قبرستان میریم، ما از دنبال او مقصد خنده داریم، چک چک خدمانه داریم. دویم خنده بدترین خنده است، این در داخل قبرستان است. در داخل قبرستان گپ زدن. سیوم
بدترین خنده ای که سیوم خنده هست در حالت امر به معروف و نهی از منکر است. برادرای عزیز من میدونم، برادرای عزیز و گرامی، این من به خاطری چی گفتم؟ به خاطری که آدمی در حالت امر به معروف خواب کرد یا در حالت امر به معروف خنده کرد، انسانی هست که وی خلل در گویم گفتگو امر به معروف اون کس خلل وارد میکند. افسوس امروز برادرای عزیزی ما اگر به شرط همین تلفن جهت‌های خیر هم داشته باشد، ولی در حالت امر به معروف شما میتونید صداش گیرید. یا مثال در حالت امر به معروف هر کی زنگ هم که زد، شما میتونید که او را در بعد یک ساعت بعد هم زنگ زدن انشاءالله یگان مشکلات یگان سختی خدا خواهد رخ نمی‌دهد. ولی این لحظه را ما برادرای عزیز باید ای دست نگیریم که این لحظه ما و شما همین دوامیتش آخر شاید 1.5 ساعت یا 1 ساعت یا 2 ساعت باشد. بعد خدا خواهد از این لحظه ها باید ما و شما استفاده بریم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و اصحابه و احبابه و اتباعه الى یوم الدین. تن آدمی شریف است به جان آدمیت. تن آدمی شریف است به جان آدمیت، نه همین لباس زیباست نشان آدمیت. اگر آدمی به چشم است دهان و گوش و بینی، چی میان نقش دیوار میان آدمیت. به حقیقت آدمی باش وگرنه مرغ باشد که همین سخن بگوید به زبان آدمیت. اگر این درنده خویی زی طبیعتت بمیرد، همه عمر زنده باشی با روان آدمیت. مگر آدمی نبودی که اسیر دیو ماندی، که فرشته راه ندارد به مکان آدمیت. حیران مرغ دیدی تو زی پایبند شهوت بدر آی، تا ببینی حیران آدمیت. عن ابن عمر رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه و سلم المسلم اخ المسلم لا يظلموه ولا يسلموه من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. متفق عليه. برادران عزیز و گرامی، از این حدیثی که من خواندم و از این مصرع‌های بسیار بسیار پرمحتوایی که من خواندم، این از عزیز خدا شیخ مصلح الدین سعدی شیرازی بود. این حدیث پیامبر و این مصرع‌ها بیانگر اوست که ما صحبت ما در گرد این حدیثی که خواندم بخشیده به چی است؟ بخشیده مسلم برادر مسلم است، مسلمان برادر مسلمان است. میخواستم در گرد این سخن پیامبر برای شما کمتر شرح و توضیح دیم که آیا وقتی ما میگیم مؤمن برادر مؤمن، وقتی میگیم مسلمان برادر مسلمان،
آیا این معنای برادر چی است؟ آیا این حدیث به ما و شما چی با چی مثال باید برده رسانم؟ انشاءالله من برای شما اندکی شرح میدیم. پیامبر گرامی گفتند المسلم اخو المسلم، مسلمان برادر مسلمان است. در دوامش حضرت گفتند لا یظلموه ولا یسلموه. وقتی مسلمان برادر مسلمان باشد، برادر مسلمان میگه باید وظیفه جانیش این است که برادر مسلمان خودش را لا یظلمو، ظلم نکند. ظلم نکند برادر عزیز. یعنی معنا این بود است که وقتی یک آدمی که دعوای برادری میکند، وقتی دعوای اسلام میکند، دعوای ایمانداری میکند، با خود علامت دارد، با خود نشانه دارد. و این نشانه هاش چی است؟ نشانه هاش این است که یکم ظلم باید نکند. وقتی برادر مسلمان که ظلم نکرد، اگر در کجایی که با زبان بلند بگد من برادر مسلمانی تویم، ما میگیم در یگان شبهه نیست دیگر. این مردک حقیقتا انا برادر مسلمانه. در دومش میگه لا یسلموه، برادر مسلمان باید برادر مسلمان شد در دشمنی خدا تسلیم نکند. لا یسلموه، هیچ وقت برادر مسلمان شد در نفری که او مسلمان نیست باید تسلیم نکند. باید از سیر سودای او با اونها چیزی خبر ندهد. یعنی برادر مسلمان شد در دشمنی خدا باید هیچ وقت نفروشد. دوام حدیث بینید علامت های آدمی که برادر مسلمان است. میگه من کان فی حاجت اخی کان الله فی حاجتی. اگر کسی برای برآوردن یک حاجت برادر مسلمانش گویم کمر همت میبنده، برای یک برادر مسلمان کمک کردن، یعنی این برادر چیکار میکند؟ حقیقتا در پهلوی برادرش میستد. کسی حاجت یک برادر مسلمان می برآورده است، پیامبر چی میگه؟ کان الله فی حاجتی. خداوند میگفته است که حاجت برای تو من هستم. اگر تو حاجتی برادر مسلمان برآوردی، خدا میگه من حاجتی تو را میبرم. و من فرج عن مسلم کربتا فرج الله عنه بها کربتا من کرب یوم القیامه. همون میگه اگر کدام برادر مسلمان در یک سختی مبتلا شد، در یک مشکلات دوچار شد، برادرای مسلمان یافت شدن که وای از همه مشکلات نجات دادن، از همه سختی بیرونش کردن. ببینید برادرای عزیز، الله مهربان میگه روز قیامت چی سختی های دارد، روز قیامت چی دهشت های دارد. من انا همون دهشت ها و سختی های روز قیامت از بالای این بنده خدا دور میکنم. کدام بنده خدا؟ کسی که سختی و دشواری یک برادر مسلمان از بالای سرش دور میکنه. در اخیر پیامبر گرامی علامت دیگری برادر مسلمان گفت من ستر مسلما ستره الله یوم القیامه. کسی عیب یک برادر مسلمان شم میپوشاند، الله مهربان میگه من تمام آن عیب هایی که تو داری در روز قیامت میپوشانم. من نمیگذارم که عیب تو را در محشرگاه اعلان شود تو در بین اونها شرمنده شوی. اگر تو در دنیا عیب یک برادر مسلمان تا میپوشی. برادری عزیز، در صحیح مسلم حدیث می آید، میگه من غسل میتا فکتم علیه. یک چند برادر مسلمان یک برادرشون دنیا گذشت و دعوتشون کردن که بیان برادر مسلمان شستن در کار، زیرا شستن مرده حکمش واجبه، باید ما مرده را بشویم. وقتی آمد شست،
نگاه کرد که در جسد برادر مسلمانش اینقدر کم بودی های زیاد، چی چیزهای مثال زیشت و بدی را در وجود برادر مسلمانش دید، ولی چکار کرد؟ فکتم علیه، چشمش پوشید، یعنی سیری آن برادر مسلمان در بیرون نگفت که در جسد این برادر چیها دید، چیها بود. الله مهربان برای آن که سیری یک آدمی که مردگی است دیگه تو باید اعلان هم که کنی، بین با او دیگه چی؟ هیچ زیانی نیست، مقصد خجالت هم نیست، زیرا به خانه آخرت رفت. وقتی تو همون سیری مرده را که میپشانده، غفر الله له 40 مرتا، پروردگار میگه من روز قیامت این انسانی که سیری مرده را پوشانید 40 بار گشته و برگشته میبخشمش. 40 بار برادر عزیز گشته و برگشته انسانی که سیر یک مرده را میپوشاند، الله مهربان گویم که تمام عیبهای بازم همه عیبهاش با او را گشته و برگشته میبخشد. اینا میگن برادری مسلمان، اینا میگن برادری. اگر یک جشن برادری مسلمان باشد جیت دیگرش برادری است. انمیه برادری که ما سیر یکدیگر را فاش نمیکنیم، ما عیب یکدیگر را دهن به دهن نمیگیم، ما کمبودی یک برادر مسلمان را چک چک نمیزنیم، بلکه اصلاح میکنیم، بلکه کاری میکنیم که این برادر مسلمان ما هرچی از عیبها داشته باشد و یا ما از این عیب باید جدا کنیم. عبدالله ابن مبارک برادر عزیز، عبدالله ابن مبارک در تاریخش میگذرد که میگه 937 میلادی تولد شده بود است. تصور کنید که قریب 1000 سال زیادتر پیشتر از دنیا گذشته بوده است. این بنده خدا حقیقتا انسان شریف بودند، بسیار انسان شریفی بودند. شریفیشان به این که با مثال امکانیت های خوبی داشتند، میگه دست مردم دایم میگرفتن، از حال بیچاره و ناتوانها آگاهی داشت. میگه تا اندازه میگه این عبدالله ابن مبارک سخاوتش بلند بود که میگه در پیش مردم خرما میریخت، هر کدامش که خرما میخوردن چند دانه که خورده است به مقدار دانه حساب میکرده است، با اونها دینار میداد است. کسی چند تا زیاد خورد همونقدر دینار زیاد میگرفت. چقدر این انسان میگه در کمک کردن، یاردم کردن مقصد بنده های خدا بسیار زیاد حرکت میکرد. میگه باره با یک آدمی گویم که روزی دراز روزگذرانی کرد، از سحر تا بیگاه با یک آدم روزگذرانی کرد. پگاه شد عبدالله ابن مبارک دیدن که گریه دارد. گفتم برادری عزیز مقصد گریه بهری چه یکان مصیبت های مشکلات های؟ گفت نه. گفت همون دیروز انسانی که با من یک جا بود بسیار آدمی بود که خصلت های بد زیاد داشت. من گفتم انشاءالله این آدم من تربیه میکنم، این خصلت های بد از وجودش دور میکنم. افسوس که گفت وای امروز از ما جدا شد و رفت پی کار شد، ولی خصلت های بدش از او جدا نشد. خیلی گریه میکرد که برادر مسلمانش خصلت های بد دارد و این خصلت های بد او را آزار میتید. این خصلت های بد مقصد برای او هیچ وقت نام و نشان پیدا نمیکنه، ولی عبدالله مبارک به حال او گریه میکنه. عیب یک برادر مسلمان اصلاح کردن یا بدبختی یک برادر مسلمان آشکار نکردن و با او مصلحت کردن، اینم علامتی برادر مسلمان است. شیخ سعدی را ببینیم، میگه تن آدمی شریف است به جان آدمیت، نه همین لباسی زیباست نشان آدمیت، نه همین لباسی زیباست نشان آدمیت. اگر آدمی به چشم است دهان و گوش و بینی، چی میانی نقشی دیوار میانی آدمیت؟ آدمیت هم میگه برادری عزیز با لباس و با صورت زیباش
انسان گفتن دشواره، بسیار دشواره. انسانی که اگر به شرطی که به صورت و به لباس و به این اگر آدم باشد، میگه چی میانی نقشی دیوار میانی آدمیت؟ پس میگه از صورت زیبایی را ما در تنه دیوار میتونیم که از آدم در زیباتر کشیم، از انسان در زیباتر باشد. آیا میگه میشد که وای آدم گفت؟ برادر عزیز، به حقیقت آدمی باش، به حقیقت آدمی باش، وگرنه مرغ باشد که همین سخن بگوید به زبان آدمیت. میگه به حقیقت آدم بودن برس، زیرا میگه اگر گپ درباره فقط همین زبان باشد که انسان یا آدم زبانی گویا دارد، مرغ هم ببینید مرغ گپ میزنن، سخنش نشان میتین. حاضر ببینید مرغ هایی که حاضر هست، توتی هایی که نرخ های بلند دارن در همین دوشنبه هم هست، گپ میزنن، نام تا میگیره، فریادت میکنه، با تو صحبت میکنه. یعنی میگه این معنی را ندارد که آدم با سخنش ما آدم گوییم. حضرت ببین اگر این درنده خویی ز طبیعتت بمیرد، اگر به شرطی که درنده خویی، اگر اون خصلت های زشتی که تو داری برادر مسلمان تا حقارت میکنی، خواه مادر شه، خواه پدر شه، خواه زن شه، خواه فرقی نداره، این درنده خویی، یعنی این طبیعتی از درنده هاست. میگه یا تو برادر مسلمان تا فریب میکنی، یا برادر مسلمان تا میفروشی، یا برادر مسلمان تا لط کوب میکنی، یا برادر مسلمان تا مال اسباب انجامش میدزدی. یک قسمت بچه ها در یک شهر بچه های خودمان منطقهش فقط فرق میکنه، فقط بچه های خودمان شکار میکرده، مال اسبابشون میگیره. این درنده خویی میگن. شخصی میگه اگر این درنده خویی ز طبیعتت بمیرد، اگر در وجود تو این درنده خویی ها اگر جای نداشته باشد، همه عمر زنده باشی با روان آدمیت. انا اینجا ترا میگن آدم، میگن و خدا کند که تو بر این آدمی بی آزار عمری دراز بودی. برادر عزیز، آدم از 3 حرف عبارته. در عربی آدم از 3 حرفه، الف داره، دال داره، میم داره، میشه آدم. اگر با حرفای کلیکی بگیم ا دارد، د دارد، م دارد، آدم. عزیزان خدا همین چی معنا کردن؟ یعنی این آدم یعنی چی معنی دارد؟ میگه الف، الفش مثال همون ا گفتگی، آداب. یکم یعنی آدم باید از همین 3 حرفی که عبارت هست، باید همین 3 چیزی که داشته باشد، او را آدم گفته میشد. یکم آداب، آداب برادر عزیز داشته باشید. دوم حرف دال یعنی حرف د، دیانت، دین داشته باشیم. این آداب داشته باشیم، دین داشته باشیم. سوم حرفی گویم میم، محبت داشته باشیم. اگر در ما آداب، دین، محبتی برادر مسلمان در وجود من باشد، این آدم میگه. این حقیقت آدم است. حتی بین شیخ سعدی میگه مگر آدمی نبودی که اسیر دیو گشتی، که فرشته راه ندارد به مکان آدمیت. طیران مرغ دیدی تو زی پایبند شهوت بدر آی تا ببینی طیران آدمیت. یعنی آدم اینقدر مرتبه دارد که حتی پریدن یک مرغ تو میبینی میگوی اینا بین عجیبه، در آسمان میپره. میگه اگر تو از آنمون شهوت و از آنمون هوا و حواسی که ترا اشغال کرده است، هم از آنها بیرون شو، از اون در بالاتر میپری. از دام شیطان خلاص شو،
از فرشته بالاتر میروی. مرتبه آدم، مقام آدم بسیار بالا ای برادر عزیز. به شرط گفتی شیخ سعدی که ما هممون طبیعت درنده خویی مونه برادر عزیز ترک سازیم انشاءالله. بینین ما در بین یکدیگر بسیار با یک مهر و با یک محبت و با یک اخلاص با یکدیگر می نشینیم، با یکدیگر می خوریم، با یکدیگر می نوشیم، با یکدیگر رفت آمد میکنیم. اگر همون طبیعتی در اندوخویمون از وجودمان دور باشد. حضرت یوسف برادر عزیز شما میدانید که از روی قصه ها شنیدید که یک زمان این بنده خدا شاه بود، پادشاه بود. بین برادرها با او چی ها کردن، ولی آن چیزی را که خدا میخواهد حضرت جنونی میگه کسی را که نگه دارنده شد هو نمیگردد خیانت تار یک مو. اگر کسی را الله نگهبان باشد یک موی او در خیانت نمیشود. لیکن حضرت یوسف که الله نگهبان بود بردن در چاه هم پرتافتن به مقصد نابود کردن از روی رشک و بدی که داشتن و با پدرش رفته گفتن گرگ خوردش. ولی بین با مرور زمان این کس رفت شاه شد، تمام برادرها را جمع کرد، با این برادرها مقصد آمده اخیر پدرش هم زیارت کرد. ولی در زمانهایی که دستش بالا بود شاه بود میگه روزدار بود. گفتن ای بنده خدا آخی این قدر امکانیت تو داری، تمام ناز و نعمت در اختیار تای، برای چی گرسنه میگردی؟ چرا روزدار میگردی؟ او میترسم این که وقتی سیر گردم حال برادرای گرسنه ما فراموش کنم. ببینید برای آن روزه میگیرم که تا از برادرای گرسنه خود مقصد من بخبر نمانم، من ناآگاه نمانم، از این خاطر روزه میگیرم. حضرت جنونی میگو، حضرت رومی میگه گر گل است اندیشه تو گلشنی، گر گل است اندیشه تو گلشنی، ور بود خار تو همه گلخنی، گر گلابی بر سر جیبت زنم، ور چتون بولی برونت افکنم. برادر عزیز خوب با دقت باش، عزیز خدا را چی میگه؟ گر گل است اندیشه تو گلشنی. اگر بنده خدا میگه گمانی تو، اندیشه تو، فکر تو در راست دیگر برادرای تو اگر خیر باشد جای تو جنت است. بین اگر اندیشه های تو مثل گلای، فکرهای تو در حق برادر مسلمانت مثل گلای، هیچ وقت در قلب در اندیشت برای یک برادر مسلمان در راهش چاک کندن، یا برادر مسلمان خار و ذلیل دیدن، یا برادر مسلمان گویم زیر عذاب و اذیت تشکیل نکردن، اگر این اندیشه های بد در تو نباشد چی میگه؟ در گل است اندیشه تو گلشنی. من تو زیب گلشن داری، تو زیب جنت خدا داری. ور بود خاره تو همه گلخنی. یکی اندیشت اگر مثل خار باشد، یعنی همیشه فقط همین حضرت رومی در دیگر شعراش میگفت که هر کس میگه اگر در فکر آخرت باشد او مؤمن است. بینه هر که در فکر آخرت باشد او مؤمن است. هر کسی که در فکر آخرجش باشد او بدین است. معنایی که اگر تو فقط و فقط همه سعی و تلاش و کوششت فقط برای خودت باشد، دیگر برادرای مسلمان برای تو هیچ مقصد در چشم نمایان هم نباشد، بسیار اندیشه های بد داری. اینجا در میگه تو همه گلخنی،
تو زیبنده ما آتش جهنم داری. حضرت عجیب مثال میزنه. آدمی که اندیشه گل داره وای کی است؟ آدمی که اندیشه خار دارد وای کی است؟ میگه گر گلابی بر سر جیبت زنم. وقتی تو میگه عطری، گلاب گفته عطر خوشبویی. بین میگه وقتی اگر تو اندیشات مثل عطر باشد، اندیشات اگر مثال مثل گلاب باشد، خوشبو باشد، اندیشهای خیر زیاد داری که در حق برادر مسلمان. میگه در سر جیبت زنم. ها در بری بالا جات میکنه، در کیسه که بری بالاش میمانش. ولی ورتو چون بولی برونت افکنم. ولی اگر باشد که اندیشات مثل خار باشد، حکمی تو میگم مثل پیشابه. پیشابه باید دویم بیرون در پرتای. هیچ وقت پیشابه باید بخیل نگاه نداره. آدم اندیشه بد حکم پیشابه دارد. آدمی میگه اندیشه خوب دارد او حکم گل دارد. گل دایم در پیش میزند. پیشابه در کوچه میپرتند. با در این نزدیکی هم در یک جایی که بسیارتر چرکین باشد، در جای تازه هم نمیپرتند. برادرای عزیز و گرامی، حدیث های پیامبر گرامی در باب برادر مسلمان، نسبت برادر مسلمان، من این را به خاطر آن گفتم که دادرای عزیز، من گمانم در شما بد نیست که شما با یکدیگر دشمن باشین، شما مثال گویم در قصد جان یکدیگر باشین، شما یکدیگر تا مقصد چشم نادیدن باشین. نه، من وظیفم همین است که هر یک حدیثی را که میخوانم برای شما روشن‌تر کنم تا اگر در شما نباشد خوش به حالتان، اگر مبادای در گمانت باشد بعد شنیدن این سخنها این گمان بد از ذهنت دور کن. برادر مسلمان تا برادر مسلمان بدان، قدر کن، احترام کن، دوست بدار برادر عزیز. در آیات های قرآن که الله میگه انما المؤمنون اخوتون، در زیر همین آیت قرآن بین میگه بعد برادری، نه برادری بگیم اسلامی از برادرای نسبی در مرتبه بلندتر است. یعنی با یک برادر وقتی ما برادر یک پدر و مادر نیستیم، نه که برادر اسلامی، میگه این در مرتبه ای برادرایی که از یک پدر و مادر از او بالاتر است. خداوند میگه خنده ای را دوست می‌دارد و خنده ای را بد می‌بیند. خنده ای را که دوست می‌دارد پروردگار میگه کدام خنده است؟ من نظر الی وجه اخی نظرت ودین. میگه وقتی در چهره یک برادرش نگاه میکنه و همچو برادر مسلمان گفته، همچو یک برادر قدردان گفته، همچو یک همشهری گفته، بین وقتی نگاه میکنه در چهرهش میخنده، یک تبسمی زیبا در چهرهش میکنه در رو برای همه آدم، الله مهربان میگه من این تبسم دوست میدارم. این تبسم الله مهربان دوست میداشت است. حتی پاداش چی میگه؟ غفر له. کسی در چهره برادر مسلمانش با یک نظر محبت نگاه کند، الله مهربان میگه است که من گناهی کرم میبخشم و تو فر یک تبسمی که در چهره برادر مسلمان میکنه. برادرای عزیز، پیامبر گرامی میگه من اطعم اخاه المسلم شهوته حرمه الله علی النار. یک برادر مسلمان اگر شکم به یک برادر مسلمان شد سیر کند، بین یعنی دل وی به دست بگیرد شکمش سیر کند، پیامبر گرامی چی گفتن؟ حرمه الله علی النار. ما جسد این بنده خوبه بر آتش جهنم حرام اعلام میکنیم، برای که تو شکم یک برادر مسلمان تا سیر کرد. پیامبر میگه گرد خانه کعبه طواف کردن، خوب طواف کردن و بعدم گفتن ما اطیبک و اطیب ریحک. ای خانه کعبه چی خانه خوشبویی و چی بوی خوشی داری، و ای خانه کعبه چی خانه بزرگی هستی و چی بزرگی داری. میگه اول خوب وصفش کرد، بعد گفتش که والله گفت قسم به بزرگی خدا
لحرمت مؤمن اعظم عند الله حرمتا منک. قسم به بزرگی خدا گفت حرمت یک برادر مسلمان در پیشگاه خداوند از حرمت تو دیده بالاتر است. بینه یا حرمت برادر مسلمان از حرمت تو دیده بالاتر. قرآن برادر عزیز محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم میگه. این محمد رسول خداست. شریکان محمد با دشمنان خدا سرسخت بودند ولی رحماء بینهم، ولی در بین خودشان بسیار محبت داشتند، به نهایت محبت داشتند. من یک محبت شده به شما میگویم، ان شاء الله شاید با همین خدا خواهد میبینیم یکان سوالهایی باشد و سوالها رو جواب میدم. بار میگه حضرت ابوبکر صدیق همراه حضرت علی رضی الله عنه به نزد دروازه پیامبر آمدن و باید خانه پیامبر درآیند و از صحبت‌های بسیار شیرین رسول اکرم بهره بردارند. آمدن میگه نزد دروازه، بعدا میگه ابوبکر صدیق گفت مرحمت، گفت علی گفته را، گفت نه من نمیدارم شما دارید، گفت نه من نمیدارم شما دارید. برادران عزیز احترام بین یکدیگر را ببینیم. حقیقتا عقیده اهل سنت همینه که افضلترین انسان بعد رسول الله ابوبکر صدیق است، بعد از آن عمر فاروق، بعد از آن عثمان، بعد از آن علی رضی الله عنه. ولی بین حضرت ابوبکر صدیق اگرچه احق هست به پیش در آمدن، ولی برای احترام گذاشتن در برادر مسلمان خود نمیگذرد. او نمیگذرد. بعدم چرا نمیگذری؟ ابوبکر صدیق گفت از پیغمبر خدا شنیدم که از روزی که آفتاب طلوع کرد، یعنی از روزی که دنیا بنا شد تا زمانی که آفتاب غروب میکند، یعنی دنیا به تمام میشود، به اتمام میرسد، هیچ نفر در دنیا بهتر از ابوبکر نیست. برادرای عزیز و گرامی، پیامبر گرامی وصف و تعریفش به خاطر آن بود که ابوبکر حقیقتا صادق بود و صدیق بود. گفت از ابوبکر بهتر نفر نیست، من چگونه از تو پیشتر درآیم. ابوبکر صدیق هم برادر عزیز گفتن علی گفتن منم از پیغمبر خدا شنیدم که بهترین زن دنیا و بهترین مرد دنیا ازدواج کرد. مقصد فاطمه بود دخترش. گفت بهترین زن دنیا یعنی فاطمه و بهترین مرد دنیا علی ازدواج کردن. زی خاطر شما هم از بهترین ها کم نیستین. مرحمت برادر از شما پیش دارد. حضرت علی گفتن ابوبکر من چیز دیگری برای تو گم. من از پیغمبر شنیدم که اگر ایمان ابوبکر صدیق در پله ترازوی گذاری، ایمان همه امت من اول تا به آخر در پله دیگری ترازو گذاری، لرجح ایمان ابوبکر، هر آینه ایمان ابوبکر سنگین‌تر است، هر آینه محبوبیت ابوبکر به سوی دین زیادتر است. زین خاطر گو من از پیغمبر شنیدم چگونه مقدمی از شما میگذارم. ابوبکر صدیق هم گفتن حضرت منم از پیغمبر خدا شنیدم که روز قیامت همه به میدان قیامت پای پیاده میآیند مگر علی و مگر فاطمه و مگر امام حسن و امام حسین. برای اینها اسب‌های آماده میکنند که در بالای اسب به میدان قیامت میآیند. گفتن از این خاطر این فضیلت هم در شماست. گفتم برادر علی گذر. گفتم حضرت علی چیزی آخری را بیان کرد و بعدا گفت ابوبکر منم از پیغمبر شنیدم که پیغمبر خدا گفت اگر به غیر خدا کسی را دوست انتخاب کردن اجازت میشد، هر آینه ابوبکر را برای خود دوست انتخاب میکردن. حضرت هم میگه به جانب حضرت علی گفتن
علی گفتند منم از پیغمبر شنیدم که در یکی از جنگ‌ها پیامبر گرامی گفت فردا بیرق را در دست کسی می‌دهم که او خدا را دوست می‌دارد و خدا او را دوست می‌دارد. تا روز تمام صحابه خواب نکردند، دعا کردند خدایا بیرق در دست ما داده شود. این قلعه خیبر بود. وقتی سحر شد حبیب خدا چی گفت؟ علی کجاست؟ گفتن علی چشم درد است. گفتم بگو و پیش من بیاد. حضرت میگه از آبی دهنش گرفت و در چشمهای حضرت علی مالید. میگه تا زمانی که علی حیات بود چشم درد ندید. ابوبکر صدیق میگه این نگفتش. گفت آخه این فضیلت هم از توست کو. وقتی دیگر قطعی بیان دارن این زمان میگه پروردگار مهربان خوش آمد و جبرائیل گفت برا بر محمد بگو که این بنده های خدا اگر تا بروز که اگر ایستند اینش پیش از اینش نمیگذره. برای محمد بگو اینها را داخل خانه کنند. میگه حبیب خدا را وقتی فرمود حضرت برآمد از حال این دو برادر خوشنود بود. برادرای عزیز ولی ما اگر ببینیم در بین شما و این وقتی که ما هم وقتی میم هر یک شهری در که میریم از حال برادرامون آگاهی خواهیم چی کار میکنن و چی کار مشغولن، خب چی چیزهای در بین اینا سر میزند، چی ها مثال رخ میتید و خرسند میشیم وقتی که در شما میبینیم آداب، در شما میبینیم انتظام، در شما میبینیم طرز خدا، در شما میبینیم احترام بین یکدیگر. حضرت نگاه آمد و دید و تبسم کرد و از طرف راست دست ابوبکر گرفت و دست علی گرفت و همچنان برداشت گفت روز قیامت همچنان ما از در میدان قیامت یک جا محشور میشویم و میگن داخل خانه شدن. برادر عزیز من اینا به خاطر آن گفتم که در بین صحابه های پیغمبر چی محبت بود. این محبت خاصی دوره پیغمبر نبود، این محبت باید در بین ما هم باشد. بنده های خدا میگد حضرت رومی میگفت بالا نپرم نلکلکم من، بالا نپرم نلکلکم من، کس را نگزم کی نسگم من. هرچی اگر الله مهربان عطام کرده باشد، مالم دارم، خانه هم دارم، ماشینم دارم، همه چیزم داشته باشم، ولی هیچ وقت مثل لکلک هوایی نمیشم و هیچ وقت عادتی سگ هم نمیگیرم، از سگ نیستم کسی را بگزم. از این خاطر دادرای عزیز، برادرای خیلی مهربان، باز میگم من گمانم در شما بد نیست به خدا قسم، فقط من حقی رسانیدن دارم که تا در بین شما بدبینی ها نباشد، بدخواهی ها نباشد، تا در بین شما علاهیدگی ها نباشد، در بینتان احترام کنین، کلانتراتان احترام کنین. با مصلحت مثال گویم که کسایی را که شما برای خودتان آدم با فهم و با عقل میدانین، آدم متدین میدانین، از اون مصلحت بگیرید تا همه کارهای شما با مشورت باشد. ببین شیخ سعدی میگه دو دل یک شود بشکند کوه را، پراکندگی آرد اندوه را. دو دل یک جای شود کوه را چپه میکنند، ولی اگر شما 1000 20,000 30,000 پراکنده باشین آرد اندوه را، غم بالای شما میاد. ببین شیخ سعدی میگه پشه چون تور شد بزند پیل را، با همه تندی و صلابت که اوست. مرچگان را چو بود اتفاق، شیر شیان را بدرانند پوست. کی را باورش میاد که میگن پشه فیل میزند؟ میگن میزند وقتی اگر پشه همه اتفاق باشند. کی را باورش میاد که مرچه شیر میدراند؟ میگن میدراند اگر اتفاق باشد. دیروز ما در یک محفل بودیم، یک برادر بسیار سوال زیبا داد. من در یگان شهر این سوال را نشنیدم. برعکس خودم از پیش خود همچنین مراجعت میکردم با برادران، ولی گفت که چیکار کنیم که ما در بین همین مردم خاروس باشد
خواه مردمی غیر روز باشد ما آبرو داشته باشیم. برادر عزیز ما آبرو داشته باشیم. حقیقتا سوال بسیار سوال خوبی است، بسیار سوال نیکی است که ما باید حقیقتا در بین دیگر ملت ها آبرو داشته باشیم و جای خودمان داشته باشیم. وقتی تاجیکی گفتن در سیمای تاجیک یک آدمی چرکی دزدی آدمکشی خیانتکار نبینم، بلکه گفتی خود امیر روسا یک آدمی پریتشی را ببینم که وقتی تاجیک گفتن مثال بگن این آدم ها انشاءالله بسیار آدم های هستن که اینها مقصد با اینها می شود در هر جا همکاری کردن، اینها را مثال در هر جا راه دادن هست. میگه بسیار ملت مقصد چی است؟ بسیار ملت خوب است. انشاءالله اینها هیچ وقت خیانت نمیکنن. برادر عزیز اگرچه از دین مانم پشتیبانی کنیم، از اسلام مانم اگر دفاع کنیم که تا ما مثال بگیم که یک حقارت دهن دیگران نشیم، جهت دیگر همین ملت ما هم باید ما در هر جا باشیم برابر داریم. یگان زیانی ندارد که مثال ما پشتیبانی از دیار خودمان یا از وطن خودمان کنیم. و فکر من هیچ کدام تا از وطنت بیزار نیستی. بین پیغمبر خدا از مکه وقتی بیرون شد امرش کرد پروردگار که ابوبکر صدیق بگی رو مدینه برید. تمام پیغمبر میگه وقتی از مکه بیرون شد او زادگاهش بود، جای تولدش بود. میگه به طرف مکه نگاه کرد ای مکه با تو من پناه به خدا نمیکنم، من پیش تو خواهم آمد. من پناه به خدا نمیکنم با تو، زیرا گفتی خود من خونی ناف اومده در اینجا ریخته است، من حتما به پیش تو میام. یعنی ما هم برادر عزیز اگر ادیار خودمان از ملت خودمان ایننگ ناموس خودمان دفاع کنیم اینم به فایده جانی ما دینا گفتیم برادر عزیز که مثال باید تاجیکی ما چرکین نباشد، تاجیکی ما باید که مسلمانی ما تاجیکی ما خب باید سر روی تازه داشته باشد. شما در شهرهای میگردید که اینجا تمام ملت هست برادر، تمام ملت شما را نگاه میکنن میپرسن، حتی در همون خانهایی که کوارتیر میشینین، در همون خانهایی که زندگی میکنین با همسایاتون معامله زدرستی چیه؟ همین از درستی میگو یک چرک تا نسبتش روشن میکنی خب لیفت در پایان میشه مینه کار ده. یگان چکم در خانه هم پختی هم این آدم ها را صدقه دادن گناه نیست، بر میخرش نمیخرش بر، یا از خانه یگان چیزی اگر خانه تم آمد بگیر، نخوردیش هم در هم طریق هم گرفتیش بگیرش با رحمتش بگو. این معامله میگم برادر عزیز. حضرت علی میگه که من لم یکن عنده سنت الله و سنت رسوله و سنت اولیائه فلیس فی ید شیء. کسی سه چیز در خودش نداشته باشد او هیچی نداره. یکم سنت خدا، دویم سنت رسول الله، سوم سنت اولیاء الله. گفتن حضرت سنت خدا چی؟ یعنی باید ما در خودمان سنت خدا را داشته باشیم. گفتن کتمان و سیر یک برادر را در خود نگاه داشتن این سنت خدا بود. یعنی سیر فاش نکن. یک آدم که بیخکی گوش در یک گپ زد یا گفت که بین ما و تو امانت، او را تو در مردم نرسان. خداوند سنت شمی بود است که سیری ما را نگاه می‌داره، هیچ وقت آشکار نمیکنه. حاتم اسم کیسه‌ش اگر گوش کرده باشید، این حاتم نام داشت، اسم کر میگن عرب ها. برای چی لقب کری را دادنش؟ میگن مردم پیش مراجعت زیاد میامد، هر کی یک کاری داشت مصلحت میگرفت ولی پیش ما بسیار میادم، یک توصیه هم بده نه تری شده است نه تری شده است فلان شده است. پیش حضرت حاتم هم یک زنک دور آمد میگه و حضرت میگه نشسته بود و کار خودش مشغول، که میگه این زنک در جاش در برابر نشستن میگه که بادش بلند برآمد. حاتم شنید و به کارش مشغول شدن گرفت. زنک دیگه سرخ شد و سفید شد و کبود شد و خیلی مقصدش سخت خجالت حساب کرد پیش یک آدم معروف و مشهور ده. این چی بدبختی بوده مسخره. ایستا دیگه
آن چیزی که داشت بیان کند نمیتونه گفته. یک دمک ایستاد حاتم هم خاموش ایستادگی به کارش مشغول. بعدا این زنک گفت که ای بنده خدا، من پیش تو کار افتاده ام، کار دارم. حاتم اصلا برادر مسلمان بی، دین بی، اسلام بی. میگه طرف این زن گفت که نگاش کرده گفت بلند گپ زن که من کرم. این بلند گپ زن کرم. گفت این زن گفت خدا را شکر که این صدای ما را نشنید. مقصد ما ای خجالت نجات یافتیم. میگه با گپ زد گفت پیشتر بیا، بلند گپ زد که من کرم. بعدم راجع چکر میگه همین زنک 15 سال زنده بود، 15 سال حاتم میگه چه کارگیر کرد. تو همین آدم در کوچه ها شرمنده نشد که بگه حاتمی اصلا صدای بادی مرا شنید. این سیر نگه داشتن ای برادر عزیز. خدای نکرده همین یک گپ در همین درون شوه، در همین یگان هم کشلوقتون. ولی بین در جای ما هم همین بچه ها کار میکنن، علاکه همین جای یک اندک گپ داشته که تلفن قطعی علاکه خبر شده در اونجا داده. بچه فلانی نتری کرد، بچه فلانی نتری کرد، بچه فلانی نتری کرد. اوجا علاکه آتتای و رنگی خطای. اکتای آتتای و رنگی خطای. برای تو بچه هموی. اون با در هم کشلوق پنش بکنن. انا برادر عزیز، ایرا میگن به انصافی و به مهری و به مروتی و اینا بدبختی میگن. حاتم اصلا بینیم پوشیده نگه داشتن، حکمت بی، دین بی، اسلام بی. میگه در کسی سه چیز نباشد برادر عزیز، میگه در اون هیچ چیز نیست. یکم سنت خدا چی بوده است؟ نگه داشتن سیر. دویم سنت رسول الله چی هستین؟ المدارات بین الناس، بین تمام مردم مدارا کردن، بین تمام مردم معامله کردن. من برای چی گفتم که شما با این مردم هم مراسا کنین؟ شما در ملک اینها این برادر عزیز، شما در وطن اینها هستین. خب بازم اینم سنت هم همینه که شما با اینا مدارا داشته باشید، معامله داشته باشید، با اینها بسیار معامله درست کنین، سخت نرین، حقارت نکنین. مثل بچه هایی که در دیگر شهری که ما با خوردیم نگین که کافر ای ایرا زده مالش گرفتن درست ای، ایرا کسی میگه او دشمن دین ای برادر عزیز. بچه ها مخصوص گروه ها تشکیل میکنن، میروند آدم های بدولت همینا چخیلی میگیرن پیش سوپرمارکت دا میگه سادگیم همین ماشین های وایما قدکیمه برش دا میشینیم سوم امرار بتیم. ایرا با کدام ملای گویم برادر عزیز اکود راستی بار آزیر همین هر کسی که همین 4 کلمه را یاد گرفت همین نامش ملا میشه و شیخ میشه و حاجی میشه و مولوی میشه و هر چی میشه. با دلیلش داده، حجتش داده، گفته است مال یا را گرفتن غنیمت های هیچی با که نداره. چگه که یک کسی دیگر هم شنیدم گفته است که اگر همین گرهین بیاری در این مردم را در گرهین بشنانی اینم جهاد های به صدقه همون نامی ملاقیت کنه. گرهین همی آورده است در این مردم تقسیم کرده، این مردم را در گرهین میشنانده است، این جهادی در راه خدا بوده است. این نشانه میداند که این مردک با این گرهین سر کار دارد. این پول حرامی که این درآمدی که در کیسه ای تمام دولت های همین روسیه ده ما و شما در همین جهت بسیار بسیار شرمنده ایم. در مسکو بودم ای 10 زندان تلفن کردن، ای ریاضن جدا، ای فلانش جدا، داوک داملا خیلی همینجا در مشکلات همین خاکی وطن تطیر 15 سال، 12 سال، 8 سال برادر عزیز. بعد که در ایرپورت ها که میم راست مون بکنن تمام اینجا ما نمیتوان هیچ کاری خیر کفتکاو نیست. از این کارها برادر عزیز این کاری ما نیست، این راهی ما نیست. برای همین برادر عزیز شما با این مردم هم مراسا کنید، این مردم هم احترام کنید تا مثال شما حقیقتا اما آبرویی که میگین آبرو را در انتظام در آداب شما دریافت میکنید. من انشاءالله در این باب اگر 2 ساعت هم دیگه دارم کمای انا برادر عزیز و گرامی چند ساعت دیگه داشت شما مونده؟ نیم ساعت دیگه؟ 1 ساعت دیگه؟
اکنون ما مثال انشاءالله این بیان کردن فهمانیدن خدای مهربان اگر زبان ما بند نکند خدا خواهد من با شما چند دقیقه خواهیم صحبت دارم ولی یک چیز است که میگه یک نقطه بس است اگر شعور است و نه چو چراغ پیش کوه است برای آدمی با فهم یک نقطهش بس برادر است و الا اگر حاضر من شامم تمام کنم خفتن دهم که گپ زنم آدمی که درک نکنه و نفهمه من نفهمه برادری عزیز میگه چراغ در پیش یک آدم کور گذاشتنه ولی برادرای عزیز و گرامی من این قدر میگم که آن چیزی را که میگم به خاطر خدا میگم والله یگان غرض ندارم یگان کس مبادا در این یگان کارهایی که من میگم مبتلا باشد با ما دشمن نشود بلکه اصلاح کند خودش را شاهی طلبی برو گدای همه باش بیگانه زخیش و آشنای همه باش خواهی که تو را چو تاج بر سر نیهند دستی همه گیر و خاک پای همه باش اینجا در تو برادر عزیز همون تاج بالای سری مردم میشه وقتی دستی برادر تا میگیری نگاه خوب در یک برادر مسلمان داری خواهی چو خلیل کعبه بنیاد کنی آن را به نماز و روزه آباد کنی روز 2000 بنده آزاد کنی زان به نبود که خاطر شاد کنی از همه اینا در یک خاطر آدم شاد کردن عزیزای خدا میگن بالاتر است پیامبر میگه وقتی من جنت را آمدم یه نفر میبینم همین جنت در اختیار شد ببین میگه هر جای جنت میخوام میرود کدام جای میخوام پرسیدم گفتم که این بنده خدا از چی حساب این منزلت درجه را یافت گفت فی شجرت قطعها من ظهر الطریق کان توزی المسلمین گفت نه چندان کاری و از دین کرده است همین یک شاخک درخت آدمای برادرای مسلمانش که میگذشته است همون برادرای مسلمان خلل میداده خود در چشمش میزد خود در دست میزد خود در ماشینش میزد است فر آمده همون نوده را شکسته است آزار ای بالای سر مردم دور کرده است خداوند جنت در اختیارش داده است بینه برادر عزیز این حدیث های صحیح از پیغمبر خدا اگر شما هم برادر از زمره همون مسلمانای باشین که پیامبر پرسیدن کدام مسلمان بهترین است چی گفت من سلم المسلمون من لسانی و یدی ای دست زبانت هیچ آزار نیابد تو بهترین مسلمانی این خاطر برادرای عزیز من اصلا شما من مراجعت دارم مراجعت برادرانم مراجعت همینه یکم برادرای عزیز همیشه پایبند عبادت باشید از عبادت خدا دور نباشید عبادت چنان برکت و فیضی دارد که شما را دائم در یک حالت خیلی خوب نگه می‌دارد از عبادت دور نباشیم خدا را فراموش نکنیم برادر عزیز یکم دویم اینکه برادر عزیز در دایره مذهبتون هم بیرون نشید شما میدانید که پیرو به مذهب امام ابو حنیفه دارید شما حق ای مذهب بیرون هم برآمدن ندارید برای شما بی‌سواده ای مذهب کسایی بیرون میشوند که اونها الک درجه اجتهاد دا میرسند مجتهد میشوند الک آیات قرآن میخونند در این آیات قرآن مسئله را بیرون میکنند شما قرآن خواندن نمیتونید شما حق از مذهب بیرون شدن هم ندارید شما در دایره مذهبتان برادرای عزیز باقی مانید بازیچه دست هر گروه نشوید برادرای عزیز و دیگر اینکه پدر و مادراتان فراموش نکنید این از مقدسات هم پدر و مادر را اندک امکانیت یافتی برای خبر بگید اینا اگر رفتن برادر عزیز دیگر پدرخان و مادرخان جای یارا نمیگیرن پدر و مادراتون احترام کنید قدردانی کنید مثال سلام علیک کنید
امکانیت های مبلغ روان کردن دارین، مبلغ رو که پیش از ایده ها مبلغ شون رو که تا سر لباس هاشون رو نو کنن در حقتون دعا کنن. دویم زن و فرزنداتون رو فراموش نکنید. زن و فرزندای شما در ما بسیار شکایت دارن. زیاد در یک روز من زیاده از 100 تا زبانا که اگر به شرط خواهم قبول کنم زیاد میاد کم نه. همه شکایت زندگی هست. حتی در آمارها خواندم در یک سال مثال در تاجیکستان 5,500 طلاق شدگی. 5,500 طلاق. تصور کنید برادران، همون را بسیارش این بچه های مهاجری ما هست. همین بچه هایی که از همینجا ایستاده زنکار طلاق بکنن. بعدا زنگ میزنن داملا من آمده استم یگان فتوا دارم یا نه. ببیننده از اونجا پدرش مادرش علاوش میماند بچه هم میره اگر طلاق نکنید دیگر راه نیست. این بیچاره خودش در اینجا سرگردان سرش ویران بگیم خودش یک آدمی چقدر مشکلات زحمت در روبرو با یک چیزی دیگر در بالاش میارن مجبور میشه از زن طلاق میکنن. نگیرین گپی پدر و مادر در طلاق کردن. مایلش پدری مادری من میام در همجا حل میکنیم. زیرا که شما روین اگر همون را پرسیم برای چی طلاق کنم باور کنین بعد گوش کنین که برای چی میگه. یا برای قطعی خواهرت جنجال کرد یا قطعی برادرت گپگردانی کرد یا که فلان کرد دیگر کرد. مایلش آخه هیچی گپی بگذار ممکن که خواهری تو از او در گنده ای او گنده نیست. ممکن خواهری تو چقدر آدمی باشد که همین طبیعت شمی باشد که باید همین را غم بده. یا برادر تیا برادر به عقل باشد. تو زندگی تو ویران میکنی. این کارم نکنیم برادر عزیز. طلاق کردن از همه بدترین طلاق است. ابغض الحلال الی الله طلاق است. بدترین حلال به سوی خدا. میگه شیطان هر بگایی ای بچه‌کش اچوت قبول میکنه. هر بگه حسابات میگیره. حسابات تو بگه کو چی کار کردین. میگه فرزندش میاد میگه یک آدم ای مسجد من کم مقصد جماعت خان بود دیگه جماعت نرفت. این میگه برات دف شد هیچ کارم نکرد. بعد دیگهش میگه تو چیکار کردی؟ خیر امروز تونستم که نمازش نخونم. تمام از زمره همویی. خب یا دیگهش میگه یک کس تشکیل کردم مجبور کردیم کشت یک آدم. میگه تو هم کار نکردی. یا دیگهش میگه در ترازو تشکیل کردم حق برادرش فریب کرد با خرسان شد که ساده یافتم. در مردم ما همیشه یک کسی برادرم که پول گرفتیم با خرسان میشیم که ما تونستم یا فریب دادم. نمیدانی که حق مردم بیاد لذت به کامت گلوگی را شود روز قیامت. نمیدانی که یا همه ای با خودش آفت داره برادر عزیز. او سومه که در بر زدی 1000 سو میافتی 10,000 او را چند کرته ولی میتی با اونجا رو خلاص میشه. خب خیلیش میایی تا میگه اینش میگه نه خیلیش کردم اوش میگه خیلی کم یکون تعمید میگه شیطان کلانی راضی نمیشیده. بعد یکی از فرزنداش میاد میگه که ما تونستیم که یک آدم علاو موندیم غضب داوردیم زنش طلاق کرد. میگه از کرسیش پایان میشه ای پیشانی بچهش بوسه میکنه. میگفت از تو توانستی که عرش خدا را جنباندی. ببینید غضب خدا را تو آوردی. اكو شیطان انه لکم عدو مبین است. آخه دشمنی آشکار پروردگار است. و تو توانستی که پروردگار را غضب آلود کردی. انا تو بچه من. برادرای عزیز این کار را هیچ وقت دست ندین. این کار شما نیست. این جوان مردی هم نیست. این است آن چیزی که برادرای عزیز من خواستم به شما رسانم. و دیگر چیزی را که از دیگر شهرهایی که ما بسیار شهرها گشتم خیلی اینا 20 روز زیاد شد. ما در سفریم دیدم بچه‌های دیگر را میفروشن. در آدمای همیجا میفروشن. در خداشون که این خیلی فروختن راستی با این هنر هم نیست. از این بدبختی کاری نیست. ولی در مثال ساختارهای اینجا برده از سیم یکدیگر آگاه میکنن. برادر عزیز در اینجا شما آبروی ملتتون را برداشته نمیتونید. شما خودتون شرمنده میکنید. این ملت یا ملتی پستی بوده که
حتی با برادر خودش رحم نداشته. شما را نمی خیلی بها میتیم. با یکدیگر جنجال نکنید. این کارها را برادر عزیز شما انجام ندهید. انشاءالله آنچه را که بیان کردم همه از برای خدا بود. در آخر گفتی عزیز خدا یک نکته بگویمت به تحقیق بسنج، گر کامل و عاقلی مرنجان و مرنج. الهی مهربان عمرتان دراز کنه، ایمانتان کامل کنه. خداوند سعادت دنیا و آخرت به همه شما عطا کند. و خدای مهربان دعا میکنیم که آن چیزی را که بیان کردیم از حقیقت دین خداوند توفیق عمل کردنش به شما نصیب بگرداند. الهی مهربان به درد و به غمتان کند. اولادا و اجدادایی که در وطنتان دارین خداوند اونها را هم نگهبان باشد. بسیاری برادرها در حق پدر و مادراشون دعا طلب کردند. خدا عمرشون را دراز، ایمانشون را کامل گذشته باشد. خدا رحمت و مغفرت کند. فرزندکاتون خدای مهربان از جمله فرزندایی کند که نور چشم شما در دنیا و در آخرت باشند. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين يا رب العالمين. سلامت باشید. اگر سوال ها باشد السلام علیکم حاجی میرزا. در حق اهل عائله ما دعا کنید. در حق خب کارخانه ما حاجی اسرائیل باشد که صف نماز جماعت ما باز هم ضایع کرده. با احترام و خصوص شما خب کسی نتونست خداوند و هر یک طلبات خواهشی که کرده باشه برادر ما الله مهربان با فضل کرمش حاصل کنه. آمین یا رب العالمین. خب السلام علیکم محترم حاجی میرزا. جمله خوش آمده. خداوند شما رو بخت و سعادت بدهد. خواهش دارم که در حق من و پدرم با اهل عائله و فرزنده و دادر و عمه و خواهرم دعا کنید. خداوند بخت و سعادت نصیب کنه. خداوند بایگری ایمان و بایگری دنیا و آخرت نصیب کنه. گفتم مخلص شما صاحب جان خدای مهربان همه آن خواهش و تمنیاتی که دادری عزیز ما هم دارد با فضل کرمش حاصل کنه. آمین یا رب العالمین. خب دهنکی چی سوال دارید؟ بخیر. گپ زنید. و علیکم السلام و رحمت الله. یک مطرح هست که برای دو تا دولت نمایش شده. اصلی یک فرزند فوجی ختم شده مدرسه پاکستان، دیگر فرزند قضا ختم شده مدرسه ازهر است. فرزند قضا میگه که در ماه شهر رمضان بعد ماه شهر رمضان سه روز حساب میشود، در همون سه روزه گرفتن روان نیست. و فرزند فوجی میگه که یک روز هم اگه حساب میشود و دو روز دیگر روزه گرفتن رواست. و مسئله دیگر بعد ماه رمضان اگر انسانی که در ماه پیش آمدگی بعد رمضان 6 روزه میگیرد ثوابت برابر یک سال حساب میشود. فرزند قضا میگوید که همون 6 روزه در داخل ماه قضا روز خود میگیری و فرزند فوجی میگوید که در هم 6 روز ماه روز اول ماه باید حتما همون روزه رو بگیری. اما همین مسئله مختلف بین هم دو آدم و دو مادر فرزندو بچه تلفن کردن که از اونها خواهش که مسئله روز رمضان عید رمضان یک روزه. عید رمضان یک روزه. ای روز دیگرش میتونن که از ماه شوال روزه بگیرن. عید قربان 3 روزه. قربان 3 روزه، رمضان 1 روزه. یعنی یک روز به معنی که در همین دوام روز ما میتونیم که این عید در کدام ساعتی که یک مبادا یک مثال مشکلات یکی در همون ساعت ماندن نتونستیم، 1 ساعت پس، 2 ساعت پس، 3 ساعت پس، 4 ساعت پس میتونیم بخونیم. ولی عید قربان 3 روز، روز اول که نتونستیم روز دوم میخونیم. اگر مبادای بعضی مشکلات ها آمد در روز دوم ما میتونیم که خونیم. یعنی روز عید قربان 3 روزه، عید رمضان 1 روزه. ولی مسئله روزه داشتن ماه شوال بسیار ثواب خیلی گران دارد، ثواب بلندی دارد. کسی 6 روز از ماه شوال روزه میگیرد، همچنان است که 1 سال او در پیشگاه پروردگار روزه دارد، بسیار ثواب بلند دارد. ولی همین در دوام همین 1 ماه هر وقتی که میخواد 1 روز میگیرد، 3 روز میخواد، بعد میگیرد دیگر همین دوام 1 ماه
همین 6 روزه اگر ادا کند از گردنش ساقط است. یعنی این روزه نافله کسی میگیره ثواب نمیگیره هم گناهکاری نداره. خب برادر عزیز مختصر میگه که مستحب وجود میشود مقصد وجود میشود کل غیر نم وارق یعنی که مستحب میکنی اگر که مقصد خوب واره یا بود بیاره مستحب وجود میشه اما در همین خون که مقصد زن خون بیا وجود میشه یعنی مستحب استنجا مستحب ادوده ما عباره مختصر خواندن الاستنجاء من كل حدث غیر نوم و ریح عباره این است. میگه استنجا از کل حدث است غیر خواب و غیر باد، یعنی بین پا را شستن. خب مثال در گوییم که پیش از طهارت اگر به شرطی که مقدار نجاست در همون پیش یا پس اگر باقی باشه شستنش واجب میشه. خب و اگر به شرط آدمی که مثال خواب کرد اینمی حاضر خودت عصر خواندی و خواب کردی و به شام خیستی، در این حالت برادر عزیز طهارت دست رو میکنی بین پا رو نمیشه. یا اگر به شرطی که عصر خواندی و در همین بین بادت برآمد شام در خواندن در طهارت دست رو کو بین پا تا نشد نماز خواندن بگی درسته. خب برادر اگر خون ببراید در خون هم استنجای بین پا شرط نیست، فقط طهارت دست رو کنید. السلام علیکم آقای حاجی میرزا، در حق اصحاب الدین و عبدالجبار دعای خیر کنید فرزنددار شوند. خدای مهربان این برادرای ما و جمعی برادرایی که طلب فرزند دارند به حرمت یهب لمن یشاء الاناث و یهب لمن یشاء الذکورا، خداوند فرزندای سالم و صالح عطا کنه. خب باز چی داره؟ السلام علیکم رحمت الله و برکاته. علیکم السلام. کامل عزیز دوست سوال دارم. یک سوال بگین. یکم سوال همش کلته. همین نماز میخونه، همین نماز عاشقانه. همین چه بخونه که همین راحتی نماز چه؟ خب همین یکمش. دویمش همین که همین شیعه را مسلمان گفتن میشه. کی را؟ شیعه را. خب بعد این سومیش در حق پدر و مادرم و فرزندان دعای خیر کنم. خداوند عمرشون دراز، ایمانشون کامل، خاتمه‌شون خداوند. برادرای عزیز و گرامی، مسئله نماز عاشقانه چیکار کنیم که نمازامون عاشقانه شود؟ پیامبر میگه اگر شما خواهید که حلاوت ایمان در شما پیدا شود، سه چیز باید در شما باشه. یکم خدا و رسول مقدم همه چیز باید دوست بداری. دوم یک برادر وقتی دوست می‌داری از برای خدا دوست بدار. سوم زمانهایی که تو در بسیاری بدبختی‌ها گرفتار بودی، خب دیگر تمنای بازگشت به همونها را نکن و وقتی یادت آمد در تو نفرت پیدا شود. همین سه چیز در تو باشه میگه هر آینه در ایمانت حلاوت پیدا می‌شود. خب یا خب دوم اینکه شیعه را مسلمان گفته می‌شود یا نمی‌شود. اگر شیعه‌ای که برادر عزیز همین قرآنی که ما و شما داریم میگه این قرآن اصلی نیست، یا اینکه اگر شیعه‌ای که گوید که مثلا حضرت عایشه مادرمون که اینقدر زنی پاک دامن و محبوبه پیغمبر بود، گوید که همون داستان افک میگیم، همون داستانی که گوییم که تهمت زده بودن به حضرت عایشه که گویا زنا کرده است، اگر بگد که عایشه زنا کرده است این عقیده را داشته باشد، سوم گوید که ابوبکر و عمر و عثمان حقارت کند، اینها مسلمان نیستند. اینها اگر همین عقیده را داشته باشند اینها را مسلمان گفتن، ما اشتباهی تمام میکنیم. خب من مختصره کنم بحثا قبولا مختصره ما جواب رو برای اختیار دارم. نماز خواندن ممکن است یا که از تقوی آدمی با یکی زکات نمیده. خداوند نگهبان. این برادر ما سوال داره که پشت همین آدمایی که
سیگارت میکشن، نوس میکشن، نماز خوانیم یا نه؟ یا از پشت آدمی ثروتمنده که زکات نمیدن؟ حقیقتا سوالی بسیار بجا خداوند خیرتون کرد. خب برادرای عزیز، میگه از تقاضای زمان و گردش چرخ فلک خیرس را گفتم هوای و خوب را گفتم عمل. یک زمان شده که در منبر یا گویم که در جای امامتی نفر پیش می‌داره که سیگارت میکشه. امام برادرای عزیز، آن کسی که مردم نمازشو میخونه، او باید مثال باشه برای دیگران. مردم از او عبرت آموزند، از او تعلیم بگیرند. پیامبر گرامی که پیاز حلال کرده خدا، چیسناک حلال کرده خدا، وقتی میگه چیسناک خوردی، پیاز خوردی، فلا تدخلن مسجدنا، تاکید چابی هیچ وقت مسجد ما نیا. فإن الملائکه تتعذب مما یتعذب بنی آدم، زیرا اینکه ملائکه ها آزار میابند چگونه ای که فرزند آدم از بوی این آزار میابند. حلال خدا را میخوانی میخری، بوی داره میگه مسجد ما نیا. این حرام خدا را وقتی میکشی مسجد سری قوت میاد جا میاد. این مسجد چی گم کرده تو؟ مسجد برای دارم سیگارت کشه. سیگارت وقتی که خودش حرامه، پولش هم حرامه، ناس هم از زمره همون. صوفی علیه در کتابش میگه کسی در برش ناس داره، نماز خونه، نماز گردنش ساکته، ثواب نداره، در برت باشه. ولی بعضی ها خداوند پرده که نمیاره، با در که مسجد ناز شم میمونه، نماز میخونه، با میگه میرم. این بسیار زشته برادر عزیز. پیامبر میگه کفا بالمرء اثما ان یضیع من یقول، از روی گناهگار شدن برای شما این قدر بسه که یک سوم شما در خریدن کار نادرست برود. یک سوم در راه نادرست خرید درفت برای گناهگار شدن. ها؟ آخم نوست هم همین زمره همو های او را آدم یک به عقل بفهمه، او را همین خیلی. برای همین برادرای عزیز و گرامی، هر کسی که این همه کشد گناهگاره، وقتی با اگر کشید و با امامتی کرد ای پس نماز نخوانه. برادر آدم تقوا نداره. بین او آدم اگر قرآن میگه قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، بین با تحقیق نجات یا مؤمن نمازخوان کدام نمازخوان؟ که از ترس خدا نماز خوانه. تو ترس خدا داشته باشی، حرام خدا را استعمال بکنی، چقدر میدونی نمازی مردم رو میخونی؟ ابشر نماز نخونی برادر. دویم اینکه اگر ثروتمنده که زکات نمیتید، برادرای عزیز، از پشت وی نماز خوانین، وی آدم گناهگاره، برای زکات ندادنش پیش پروردگار جوابداره. پیامبر میگه از زکات قنطرة الاسلام، اگر اینجا در آدم ایستاد، اینجا اسلام ایستاد، کفر که همین زکات است. با اسلامت وقتی میرسی که ای مالت زکات بدی. زی خاطر آدمی که زکات نمیتیه وی هم نمازش ثواب نداره، ولی از پشتش نماز خواندن درسته. نماز از پشتش خوانیم، ولی فقط مرتکب گناه کبیره است. ولی بگینش که مثال تو ثروتمندی برادرش باید زکات ادا کنی، و یا مثال طرز فهموندن در کار که خیلی با حکمت باشده. خب سلام علیه حاجی میرزا در حق آیت الله عبدالجمال و نمازخوانها دعا کنید و نعیم جمعش دعا کنید. ای خدای مهربان برادرای ما را عمر دراز و ایمان کامل و تن صحت الله نصیب کنه. تمام شد وقتمون. خب زبون شد اومده که اگر همین را خودم رفتن دیگه برای دوستان جواب شد در این نشه. همین شما شما
این زنش گرفته بود من هرچی میگم فرقش نمیشه این گفته است اگر خانه ما ببرید تو مثال طلاق کن نه مثال وقتی با همون نیاد مثال گفته نه با زبان گفته است نمیشه مثال هم شما در باید روید که باید خالص گفته مایلش برده باشم طلاق واقع میشه یک مولوی اگر سوال کردن میگن که نکاح من خلاص نه هیچی حاجت نیست اگر نگفته باشه بالا با نیت گذرانده باشه هیچی واقع نشه اگر گفته باشه که ای خانه بروی تو با من طلاقی همینجا که برآمد طلاق میشه که طلاقی رجعی یعنی نکاح لازم نیست با یک سلام علیک دیگر در آغوش گرفتن با نکاح برقرار میشه دیگر طلاقی رجعی میشه نیت هر چی که باشه با زبان نیت باشه زبانه نباشه اعتبار نیست سلام علیکم والله جناب یک سوال عزیز من اون دعوایی که ملاها را قرار میدن من ملاها میسودم میان اتستانی و میگم با همین جو رسیدیم با هم بدبختی رسید درسته اگر برادر عزیز انا سوالی برادر هم سوالی معقول است سوالی بد نیست انا ای دست ملاها مثال به همین روزا دادیم کلید چیدیم الان دیدیم های اکو یک کاره میگه هر جا که حبیب است و پهلویش رقیب است ببین هر جا که حبیب است و پهلویش رقیب است در باغ جهان یک گلی بیخار نباشد دیگه جایی در که گل باشه پهلوش در خار نباشد از این خاطر اگه ما با گفته این بچه اکو و این برادرها روح افتاده نمیشه ما همین کسی ما را با همین الابسود من هم باشم فرق نداره دیگه برادرهای دوملوی ما هم باشه ما را حقارت میکنن ما تا چند انرژی میگیریم باور کنید ما تا چند قوی بشیم میگیم خدا را شکر که دعوت ما به جای رسیده که بعضی آدم ها را در تشویش آورده میگیم خدا را شکر ما پیش رفتن میگیم ما روح افتاده نمیشیم زیرا ما تاریخ نفس خوندگیم ما احوال دیدگی به سر دیگرها هم از همین خاطر مایلش ما همین کم میگیم که انا گفتی حضرت امیر سعید علی حمدانی در سومه سامانی های خدمان در پشتش در 4 مصرع 6 مصرع هر کی ما را یاد کرد ایزید مرو را یاد باد هر کی ما را خار کرد در عمر برخوردار باد هر کی اندر راه ما خار فکن از دشمنی هر گله از باغی وصلت پیش گفت بیخار باد حضرت امیر سعید علی حمدانی این کمردکای بیازار بودن همه را آزار میدادن بعد دعا کرد خدا گفت کسی ما را آزار میده او راحت ببینم خدایا کسی در راه ما خار میپردوید خدایا در باغش گل براید این خدر مردک مثال دعای نیکشون میداد اکو هم برادرای ما باید دعا کنیم که خداوند همون بدبینی و بیعقلی و بیفراستیش خدای قلبش دور کنه زیرا که با این عقیدهش باید هلاک میشود در کتابای فقه میگه کسی ملا را دوملا را با کلمه مثال بگیم که زنش فلان کنم یا دخترش فلان کنم یا خودش فلان کنم با همین کلمه میگه اگر به شرط حقارت کند کتابای فقه خود ما میگه زنش طلاق میشه این زیرا وای الله که دین میبراید یک اهل علم برای چی حقارت میکنی وای وارث پیغمبر ای پیامبر میگه وای وارثای منم میگه اینا یک نفرش من برادری عزیز اینا قریب 20 روز شد من در بین همین مردم تاب میخورم همین مردم من نصیحت دیگر که جوی شما را کلید کردم چی تو گفتم که کلید چیدی چی مثال از همین 1 ساعت یا 2 ساعتی که من صحبت کردم آیا شما مثال اگر شورناکیتون قوی‌تر باشد از اینجا خیلی و خیلی شما چیزهای زیاده برخوردار میشین که خدا خواه آبادی تای آبادی مثال وطنی تای از ملا کلید نمیشه برادر عزیز و گرامی اینا همش از روی حسد های بدبینی های از همین خاطر ما باید گفتیم ما حضرت امیر سعید علی حمدانی نکنیم بگیم خدای مهربانی برادرای ما را اولا که از این خیلی خصلت های رذیله شون خدا نجات شون تیود اما عبدالله ابن مبارک هم گریه کرد که این مردک های ما جدا شده فعلی بدش جدا نشید خدا فعلی بد های وجودشون جدا کنه و در دل اینها هم محبت دوست داشتن وارث پیغمبر را جا کنه خواه برادر
تمام. حاضر ما نماز را میخوانیم، بعد نماز ما برآمدن ما در کاریم. ای شما هم بعد یک خواهی شما هم کشین دم جبدیم زیارت در 10 مینوت بود کردیم. ما اینم جگ دم بیستیم اگر تکنون زیارت هم کردیم اما سرکوی را هم خالی کنیم، همین پرا را خالی کنیم. ای همین جمعین هاست توسته زیارت بی گپ بی صدا بی غوغا او بکب او بگی او فلان لازم نیست که داره. ما همین جایم شکر خدا یگون رو دیدم میریم همین جا در با همتون کسی خواهش زیارت و زیارت میکنیم، بعدا آیسته آیسته میبرین هر کس با های خانه کن میشیم. خب برادر عزیز همین را روایت کنیم. خب با فیلم همه شما رای درون نمیبره یک قسمت مگرم در ما دیرون یک خواهش داشتیم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اینا در وقتی خیلی دعا کنه در حق پسرچان در وقت میدیم در پسرچان مازش گرفت پس که برداشته بیمار خوابه میخواستم تامین جمعیت در حقش دعا کنیم. خدای مهربان فرزند شفای کامل کیه و درد غمش دور کنه و الله مهربان شفای کامل نصیبش کنه. برادرای عزیز همه شما را بازم تن صحت و ایمان کامل و وقتی خوش نصیب کنه.